خب امروز اومدیم خونه مامان. امروز کوفته مامان پز داریم. خلاصه حالا مامان برامون توضیح میدن که دارن چی کار میکنن. کوفته برنجی. خب مامان بفهمی سبزیاش چیه؟ سبزی تره، خب گشنیز، شوید، جعفری، نعنا، ترخون. مرزم باید باشه دیگه، تا الان مرزم فصلش نیست. فصلش نیست. بله. خب بله. پیازش هم هست. پیازشه، بله دیگه به شما عرض کنم. خب حالا چی کار میکنی؟ خوردش میکنین دیگه. خورد میکنیم، داشتیم آبش رفته داریم خورد میکنیم که بعد با گوشت و برنج و لپه درستش کنه. حالا فعلا اینا مامان دارن خورد میکنن تا بعد بریم مرحله بعدی. سپس گوشت گوسفندو میشورین، چرخ میکنیم با گوشت بوقلمون یا مرغ. یه مقدار کم میریزین که حالت چسبندگی داشته باشه. خب میشه هم که نریزین، مثلا گوشت بدون چربی باشه فقط. بدون نه چربی داشته باشه، به خاطر که کوفته باید چرب باشه. خیلی کم آره. و چیز همین، یا گوشت مرغ، یکی از گوشت مرغ، سینه مرغ یا اینکه سینه بوقلمون. خب حالا چی میریزین؟ داخلش چرخ میکنی، میریزی. بعد برنج رو خیس میکنی. الان تقریبا نیم کیلو گوشته، یه پیمانه برنج خیس میکنی، یک صد دو صد. بعد آبش میگیرین، داخل ظرف میریزین. سپس لپه رو یه 2 ساعت قبلش خیس میکنی. بعد آبش چند بار میشورین و داخل ظرف میریزین. چقدر لپه هست؟ لپه تقریبا یه استک. بعد پیازم یه مقدار پیاز سرخ شده داخلش میریزین برای عطر و طعمش. یه 2 تا پیاز سرخ میکنیم، بعد داخلش میریزیم. پیاز داغم داخلش میریزیم برای عطر کوفته. یه 2 تا پیاز یا یه دونه سرخ میکنیم، داخلش میریزیم. سپس سبزی معطر. سبزیامون چی بود که گفتیم دیگه تو قبلش؟ رسید موقع خورد کردن سبزی هم گفتیم. بله اینم داخلش میریزین و تقریبا نیم کیلو کمتر سبزی رو میشورین، پاک میکنین میشورین و خورد میزنین، آبش بره، خورد میکنین، داخل کوفته میریزین. هر چقدر که میخواین. نمک هم داخلش میریزین، یه 2 تا قاشق مرب بخوریم. بعد یه کمی هم فلفل سیاه. و زردچوبه، یه قاشق غذاخوری زردچوبه میریزیم داخل مواد کوفته. سپس همه رو با هم قاطی میکنین و مشت میدین. خیلی مشت باید بدین، چنگ بزنین، برز باید بدین قشنگ اینا با هم میکس شه، چسبندگی پیدا کنه. بعد خوب ماساژ میدی. کوفته خیلی ماساژ میخواد. بعد ماساژ میدین که دیگه چسبندگی داشته باشه که کوفته با نره. بعدم پیاز داغ درست میکنیم توی قابلمه. پیاز داغ دوباره داخلش میریزیم، یه کمی
روب میزنیم. دوست داشتین روب میزنیم، دوست نداشتین که همینطور ساده. یه مقدارم در عطر شنبلیله تو پیاز داغش میریزیم، یه تف میدیم. سس باید درست بشه تو پیاز داغ و یه کمی هم شنبلیله برای عطرش. دوست داشتیم بریزیم، دوست نداشتیم نه. بعد دیگه گوجه میریزیم، روب میزنیم، تف میدیم با روغن. بعد آب میریزیم داخل قابلمه. بعد کوفته‌ها رو دونه دونه وقتی جوش میاد میریزیم داخل مایه سسش. بعد میذاریم یک ساعت و نیم بپزه. بعد دیگه وسطش هم آلو دوست داشتین، آلو دوست داشتین، پیاز داغ و گردو. حالا گردو دوست داشتین، تخم مرغ دوست داشتین سفت کنین بذارین وسطش، یا اینکه زیرش بذارین، هرچی که دوست دارین دیگه میل خودت. و بعد این سسش مقداری باشه که روی کوفته رو بگیره. بله، اینقدر میریزین آبشو که روی کوفته رو کامل بگیره. تا که کامل قاطی شد، مواد قاطی شد، دیگه اینا رو صورت گرد در میاری. اندازش به اندازه پرتقال داره یا نارنگی؟ تقریبا یه نارنگی یا پرتقال. یه دست خودمونه دیگه. بله دست خودتونه. یه آلو میذاریم، یه گردو میذاریم، پیاز داغ، بعد میبندیمش. یکم فشارش میدیم که وانره. بعد اکتبری میذاریم داغ میشه. بعد روغن میریزیم، یکم روغن میریزیم داخل. بعد روغن میزنیم، روغن گوجه داخل روغن میریزیم، یکم تفتش میدیم. پیاز داغشو بعدش قبلا سرخ کردم، آماده است. بله. بعد رو که سرخ کردیم داخلش پیاز داغ آماده شده، از قبل که سرخ شده. بعد داخل رو میریزیم. الان اینو زردچوبه و اینا باز بهش میزنیم؟ بله داخل آب همش میزنیم تا پیاز داغ مشروط بشه. پیاز داغ رو یکم تفتش میدیم که رنگ سس قشنگ‌تر در بیاد. بله. زردچوبه، یکم زردچوبه میتونیم داخل سس هم میزنیم. کمی هم فلفل، هر چقدر که دوست داشتید. هم میزنیم. و دیگه آب جوش میریزیم تو داخلش. بعد که رو تفت دادیم با پیاز داغ و زردچوبه و فلفل، بعد آب میریزیم داخلش. بذاریم تا جوش بیاد. بعد بله. دونه دونه کوفته رو بذاریم داخلش کوفته رو میذاریم، یک ساعت میذاریم بپزه. داخل سسش کمی هم نمک میزنی. بعد این آب جوش اومده، داخلش
داره میذارین. یکم دوباره چرخش میدین تو کف دست که قشنگ سیب بشه. باید همین حالت جوشو داشته باشه که بله، بعد جوش اومده باشه که کوفتار داخل میذاریم. اول پختش درشو باز میذاریم یا میبندیم؟ نه میبندیم. جوش زیاد که خورد جوش زیاد میکنی، 2 تا جوش محکم که خورد بعد درشو باز میکنی یا یه بر میکنی که این خودشو بگیره. درشو میذاری. بعد 20 دقیقه آخر درشو نیمه باز میذاریم، هنوز میبندیم. خواست اولش باید باز باشه وقتی جوشونه. 2 صلواتو بر محمد. اللهم صل بسم علی الله. محمد و آل کوفته محمد. ها وارنه. دست پنجه خوبه مامان نمنه. دست مامانمو میبوسم.